سلام تیک بکس. امروز با بررسی هدفون نیاکیو 8 در کنار شما هستیم. اول میایم اینو روشن میکنیم، از این دکمهش روشن میکنیم و بلوتوثمون رو روشن میکنیم. اول میخوایم وصلش کنیم، بعد بررسیش رو نگاه کنیم. کیو 8 همطور که اینجا میبینیم کیو 8 85 یک اس هستش و زمانی که کانکتد شد میگه که بلوتوث کانکتد سکسسفولی. بر هیچی در میاییم و هیچ دیگه هدفون رو کار میکنیم باهاش. خب بریم که ادامه ویدیو رو ببینیم. خب اولین قسمت که میرسیم تو این هدفون بررسی صداش هستش که این هدفون متاسفانه نویز کنسلینگ رو نداره و خب به نظر من صداش هم بد نیستش. حالا بیایم امتحان کنیم صداشو. خب اینم صداش. خب نسبتا میتونم بگم به عنوان یک هدفون کلا صداش خوبه و میتونین خیلی استفاده خوبی کنین ازش و قسمت مهمش اینه که قیمت ارزونی داره نسبت به بقیه هدفون. این هدفون خیلی ارزونه، در رنگ‌های مختلفی وجود داره مانند سیاه، سبز، پررنگ، قرمز، قهوه‌ای، سیاه، سبز، آبی، صورتی و بنفش و هیچی دیگه. خب در کنار گوشیش به همراه یک هدفون این شارژر هم هستش، شارژر سیاهه که تایپ میکرو سی هستش. ببخشید اشتباه گفتم، میکرو سی نبود، میکرو یو اس بی هستش. همین که میبینید این بالاشه و این هم سرشه. خب قسمت بعدی هم اندازش هستش، این یه طراحی اندازه وزنش حدودا 90 گرم هستش. این خیلی هدفون سبکی هستش. این از اینجا باز و بسته میشه همونطور که میبینید و یا میتونید اینطوری به داخلش بذارید، همینطور خیلی راحت جا میشه و به نظر من کلا هدفون خوش ساختی هستش. خب گفتم که مثلا تو راحت میتونید مثلا رو سرتون بذارید و آهنگ یا گوش کنید و در این حال باتری این هدفون هم خیلی عالیه. مثلا 11 ساعت بدون 12 ساعت بدون استرا میتونید این باتریشو نگه داره، یا مثلا حدودا 6 ساعت مکالمه اینا یا 6 ساعت را هرچی 6 ساعت آهنگ پخش کردن، 6 ساعت یا 6 ساعت دیگر مثلا حرف زدن و اینا. که اگه نگاه کنی اینجا هم یه سری دکمه هاش هستش که الان قرار بهتون توضیح بدم که کل اینا چیا هستن. و دکمه این گوشا، این دکمه روشن یا خاموش کردن هستش، همونطور که ببینین آن یا آف. اگه بشنوین صداش هم اولش مثلا آن آف کنیم میگه که welcome to join your audio و خب برش اینجا اگه مثلا خواستیم مثلا اگه بلوتوث کار کردن سخته یا مثلا کار نمیکنه بدون بلوتوث، میتونی یه سیم بگیرین و اینو به اینجاش وصل کنین و اونجا قسمت بعدیش هم مثلا رو گوشیتون ناتون بزنین. و خب الان فکر کنم اکثرا بهتر بلوتوث داشته باشم. بعدش اینجا سر شارژرشه که اینطوری ببینید اینطوری میاد و میتونیم وصلش کنیم. ببخشید اشتباه کردم، اینطوری بکنین و خب این هم که میرسیم دکمه کم و زیاد کردن سرا هستن و این دوتا هم مثلا برای چنج کردن مثلا موزیکتونه یا موسیقیتونه که حالا این گوش میدین هستش. من میتونم بگم این هدفون خیلی خوبیه، نسبت به قیمتش امکانات بسیار بسیار زیادی داره. در که حالا من حالا وقت نه
و دکمه این گوشا، این دکمه روشنی یا خاموش کردن هستش. همونطور ببینین آن یا آف. اگه بشنوین صداش هم اولش مثلا آن آف کنیم میگه که welcome to join your audio. و خب بعدش اینجا اگه مثلا خواستیم مثلا اگه بلوتوث کار کردن سخته یا مثلا کار نمیکنه بدون بلوتوث میتونی یه سیم بگیریم و اینو به اینجاش وصل کنیم و اونجا قسمت بعدیش هم مثلا رو گوشیتون ناتون بزنیم. و خب الان فکر کنم اکثرا بهتر بلوتوث داشته باشم. بعدش اینجا سر شارژرشه که اینطوری ببینید اینطوری میاد و میتونیم وصلش کنیم. ببخشید اشتباه کردم، اینطوری بکنیم و خب این هم که میرسیم دکمه کم و زیاد کردن سر هستن و این دوتا هم مثلا برای چنج کردن مثلا موزیکتونه یا موسیقیتونه که حالا دارین گوش میدین هستش. من میتونم بگم این هدفون خیلی خوبیه، نسبت به قیمتش امکانات بسیار بسیار زیادی داره. خب یه چیزی هم که یادم رفت تو دودن این باتریش لیتیوم پلیمری هستش. ببخشید اشتباه گفتم و هیچی دیگه. و حدودا 2 ساعت طول میکشه که فول شارژ بشه و کلا هدفون خوبیه. حتما یه سوالی دارم، حتما تو کامنت جواب بدین که شما ایرپاد میخواین یا گلکسی بادز نمیخواین یا میایم به هدفون میخواین. به نظر من هدفون ارزش خیلی بیشتری داره چون به لپتاپ هم وصل میشه، ولی خب ایرپاد مثلا گلکسی بادز اینا مثلا چه مشکل داشته باشن یا ایرپاد اینا. و خب خیلی ممنون که تا اینجا یه ویدیو بودین. حتما دکمه لایک و زنگوله و سابسکرایب رو بزنین و هیچ دیگه. تا ویدیو بعدی خداحافظ.